سلام، خیلی مخلصم. امیدوارم که حالت خوب باشه. به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدی. قبل از هر چیز خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنی، کانال من رو سابسکرایب کنی و اون زنگوله گوشم فشار بدی تا از ویدیوهای جدیدی که برات میذارم مطلع بشی. خیلی مخلصم، خیلی خوش اومدین. توی این برنامه میخوایم که درباره 5 تا از آخرین کارهایی که محسن یگانه توی سال 1403 تا الان انجام داده، الان ما توی دیما هستیم، انجام داده، اول گوش کنیم کارها رو، یعنی از جدیدترینش تا قدیمی ترینش، و یه نقدی هم انجام بدیم. چند تا کارهاشو انتخاب کنیم، ببینیم کدوم اصلا بهتره، کدوم پرطرفدارتر بود، کدوم کلامش بهتر بود، کدوم تنظیمش بهتر بود، و یه بررسی جزئی کوچیکی داشته باشیم تا ببینیم که به کجا میرسیم. اولین کاری که، یعنی آخرین کاری که محسن یگانه پخش کرد توی همین چند روز پیش بود، جدیدترین کارش به اسم تو خوب، که ترانه ملودی طبق معمول خودش نوشته بود. کار رو خیلی هم قشنگ بود، کلامش من خوشم آمده بود. تنظیم محمد عبایی و اگه اشتباه نکنم و میکس و مستر آرش پاکزاد عزیز. بریم با هم گوش کنیم کار رو، ببینیم که چطوره تا بعد. از سکوت زیاد دیگه صدام در نمیاد، تا سر جنگی محاله دل تارامش بخواد. میگی بد بودم به چشم، با گیتار بیس داره بازی میکنه، خیلی سخته ولی خب تو میگی حتما همین منو بد دیدی همیشه، واسه سرگی جس بشین انقدر از بالا نبین، من اینجام رو زمین. اصلا من بر تو خوب، حالا منو بی خود بگو، قصه ی میخه و سنگ دیگه بی خود نجای. من بر تو خوب، حالا منو بی خود بگو، قصه ی میخه و سنگ دیگه بی خود نجای. کلام های عجیب غریب استفاده میکنه اصلا. میخه و سنگ، جالبه این کار. آره دیگه، آخرین کاری هستش که پخش کرده. من گفتم همین چند روز پیش پخش کرد داره و به نظرم تا الان اوکی بود. کار بعدی که میخوام بذاریم، من خیلی دوست دارم این کار رو، کار بترس، یکی از شاهکارهای محسن یگانه است به نظر من. ترانه ملودی از خودش طبق معمول، تنظیم بهروز صفاریان که واقعا حرفه‌ای و خفنه، از اون اول حرفه‌ای و خفن بود تا به الان. خیلی مخلصیم آقای صفاریان. و میکس و مستر فرزین فردین فرد، که میکس و مستر هم واقعا خیلی نقش مهمی توی خروجی کار داره که به گوش ما میرسه و واقعا دمشون گرم، خیلی خوب میکس کردن. بریم گوش کنیم. تو که این همه راز تو سرت، از اون که میدونه بترس، از اونی که از چشم تو حرفت رو میخونه بترس، از سقفی که رو سرته که بهش میگی خونه بترس، از اونی که مدتیه با تو زندونه بترس، از اون که فکر رفتنه اما نمیتونه بترس، اگه تو رو میشناسه و باز با تو میمونه بترس. خیلی ها میگه از اون کسی که تو رو میشناسه ولی باز پیشت میمونه بترس. این خلاصه یه روزی یه چیزی هایی رو میگه و میره. ترانه سومی که خونده بود به اسم زندگیم سوخت، ترانه ملودی بازم از محسن یگانه، تنظیم احسان یزدانی و میکس و مستر آرش پاکزاد درجه 1 و خفن. هم گوش کنیم. یاد کار قمیشی افتادم، شبیشه. تو که رفتی رسیدی خوش به حالت،
منم خوشبخت با فکر و خیالت، با این عشقی که مونده روی دستم. تا میچرخه زمین اینجا نشستم سرد و سنگینم دوباره. سبک میشم اگه بغضم بذاره، یا تو دیروزم و افسوس و دردم، یا هی ترس از من بی تو و فردم. چقدر خوب بود واقعا. تو این مابینا یه دونه آهنگ تنظیم مجدد شد به اسم دل تنها که چند سال پیش این کار پخش شده و ترکونده بود. دوره ما اصلا خیلی دوست داشتیم و گوش میدادیم این کار رو. با یه تنظیم قدیم دوباره مثل اینکه ریارنج شده و این آهنگ خیلی آهنگ فوق العاده جذاب برای حداقل برای نسل من، یه نوستالژی خیلی خفنیه. تنظیم جدیدش رو بریم با هم گوش کنیم. ترانه ملودی باز هم از خود محسن یگانه، ولی تنظیمش محمد عبایی اگه اشتباه نکنم. الان دو بار اسمشو گفتم، امیدوارم که درست گفته باشم اسمشو. و میکس و مستر آرش پاکزاد. خیلی خوبه این کار، واقعا نوستالژی. تنها چیه چشم انتظاری، باز یه لحظه یه دم آروم نداری، مثل زمستون تو حسرت بهاری. خیلی خوبه این کار، واقعا خیلی خوبه. فکر کنم اگه اشتباه نکنم دهه 90 بود، اواسط دهه 90 بود این کار پخش شده بود اگه اشتباه نکنم. خیلی خوب بود. آهنگ بعدی آهنگ درندش بود که من یک بارم نقد کردم یک بار و خیلی خوب جواب داده بود. تنظیمش فوق‌العاده است. این آهنگ در کنار این که ترانه و ملودی از محسن یگانه هست، تنظیمش هم تا یک جای محسن یگانه تنظیم کرده به اضافه امین طالعی و میکس و مستر آرش پاکزاد که واقعا خیلی دوست دارم این کار رو. اینم خیلی خفنه. زنده زدم بیرون از این ویرونه که ساختی برام، من پر کشیدم از قفس با اینکه زخمی بود پرام آسون نبود از این سقوط، همین که الان سر پام هرچی ازت جا مونده بود عین یه سنگ بود سر رام. اینم خیلی قشنگ بود. ولی اول قرار بود 5 تا کار باشه، ولی یه دونه کار این به اینها بود که من خیلی دوست داشتم این کارم بذارم و دربارش نظر بدیم، صحبت کنیم. کار ندارمت که خیلی قشنگه. من از ورس دومش خیلی خوشم میومد، همون یه تیکر رو گذاشتم که شما هم گوش کنیم و دربارش صحبت کنیم. این هم جزء توی اون دسته هست ولی قرار بود 5 تا باشه، شد 6 تا. این هم گوش کنیم، خیلی باحاله. تنظیم خود ترانه ملودی محسن یگانه، تنظیم علیرضا رضایی و میکس و مستر آرش پاکزاد عزیز و دوست داشتنی. خیلی خوبه این کار. برگرد به خونه دلم که آخرای جونشه، از غم میخونن آجراش حسرتی ستونشه، آتیش رفتن تنوز نور خونه منه، یه قاصدک رو پشت بوم یه جغد رو شونه منه، ساعتاش رو دوره کن. خب دمتون گرم که تا الان همراه من بودین. 6 تا کار رو گوش کردیم و خیلی خوب بود کارها. قرار بود 5 تا باشه ولی چون محسن رو خیلی من دوست دارم یه دونه کار اضافه کردم که جبران کنه. حالا میخوام ترتیب بندی کنم کارها رو. البته این چیز نظر شخصی منه، به سلیقه من بود ولی با نهایت احترام. چیزهایی که من دوست دارم به ترتیب باشه و از شماره 1 تا شماره 6 بخواد باشه، شماره اول ندارمت، بعد بترس، بعد درندشت، بعد دل تنها، تو خوب و آخرین کار زندگیم سوخت بود که
دوست داشتم ترتیبش اینجوری باشه و به نظر من از لول بالا تا لول پایینش توی این 6 تا کار، البته این کارها به این ترتیب باشه به نظرم بهتر. ولی در هر صورت محسن یگانه خیلی هنرمند خفنیه. من اجرای زنده‌اش رو رفتم بارهای بار، چندین بار رفتم و فوق‌العاده خوب مدیریت میکنه صحنه رو و نوازنده فوق‌العاده خوبیه. این داستانی هم که میگن نمیدونم فالش میخونین، این داستانا واقعیتش من تو این 3-4 تا کنسرت هایی که رفتم اصلا فالش نخوند. یک سری خب به اصطلاح در رفتگی های کوکی خورده، خب طبیعیه توی اون موقعیت به خیلی چیزا بستگی داره، به مهندس صدا بستگی داره، به نوع میکروفون بستگی داره، به محیط بستگی داره، به حال خوب خود اون شخص در اون روز بستگی داره و نباید واقعا قضاوت بیجا کنیم. ولی خب در هر صورت محسن یگانه از اون محدود خواننده هایی هستش که تا الان تو اوج مونده از اون اول و من خیلی دوستش دارم. این نظری هم که دادن اصلا سلیقه‌ای نبود، یعنی دوست داشتم به سلیقه خودم این کار رو انجام بدم. حالا چیزی که دوست داشتم اگه یک روزی مثلا بخوام این آهنگ‌ها رو توی ماشین خودم گوش کنم، ترتیبش دوست دارم اینجوری باشه، وگرنه همشون درجه یک خوبن. در آخر هم دمتون گرم که تا الان این ویدیو رو نگاه کردین، همراه من بودین و خیلی ممنونم که من رو حمایت میکنین و منتظر ویدیوها و ریاکشن های بعدی هم باشین. خیلی مخلصم، دوستتون دارم. ارادت.